It is with utmost honor that I invite to the stage an individual who has consistently supported the Iranian people and their organized resistance in recent years. His actions and calls for accountability have undeniably angered the Iranian mullahs. Please welcome the 70th Secretary of State of the United States, the Honorable Mike Pompeo. خیلی ممنونم از شما. خدا به شما قوت بده. Bless you all. Good afternoon. خدا همه شما رو حفظ کنه. عصر شما بخیر. وقتی که از من قبل از سخنرانی این میزان استقبال و تشویق میشه کمی هیجان زده میشم. بازگشت به اینجا با دوستان و بسیاری از مردمی که همراه هم شدن و متحد به دیدن ایران آزاد هستند فوق‌العاده است. و میخوام از این زمان استفاده بکنم و از تعداد زیادی از مردمی که از دورترین نقاط در داخل کشور حتی این ریسک رو میپذیرند و این برنامه رو تماشا کنند قدردانی کنم. همچنین میخوام تشکر بکنم از جنرال جونز و سفیر جوزف که امروز اینجا هستن با آقای جنرال کلارک. بله میدونید که آخرین باری که با شما صحبت کردم 6 اکتبر 24 ساعت بعد ما شاهد این بودیم که چه اتفاقی وحشتناکی که در دهه گذشته بی سابقه بود اتفاق افتاد. حمله 7 اکتبر این رو ثابت کرد که مماشات بیشتر با این رژیم نتایج بدی به بار خواهد آورد، فقط برای مردم ایران و همچنین مردم تمام دنیا. ما میتونستیم این رو پیش بینی بکنیم ولی دیدیم که چه اتفاقی افتاد. 1 ماه بعد از اون خشونت، چند ماه بعد از اون روز وحشتناک، خشونت فراتر از درک رو شاهد هستیم که همه توسط رژیم در تهران سازماندهی و تغذیه میشه و دیدیم که مماشات بیشتر مرگ و نابودی بیشتری میآفرینه. امروز از هر کسی که اینجاست و هر کسی که تماشا میکنه این برنامه رو و هر کسی که حقایق رو در نظر بگیره، میخوام اینو بگم که رژیم ایران اولا تلاش میکنه با وجود اعتراضات سراسری که از سال 2017 ادامه پیدا کرده یک تصویر باثباتی از خودش به تصویر بکشه. هدف رژیم هم اینه که قدرت نمایی در سراسر منطقه نشون بده و همه رو مرعوب کنه و ما آرزوی دیدن عکس اون رو داریم و به اون هم دست پیدا خواهیم کرد. دوم اینکه رژیم ایران درگیری‌هایی رو در سراسر منطقه سازماندهی میکنه، چرا که میخواد تمام توجه جهانی رو به نیروهای نیابتیش باشه، نه خودش. میخواد ما رو از ضعف‌های درونی خودش دور کنه. ما نباید اجازه بدیم اونا این کار رو انجام بدن. ثالثاً تهران، رژیم ایران میخواد از ترور و آشوبی که توسط نیروهای نیابتیش ساطع میشه برای گرفتن امتیاز از غرب استفاده بکنه و بترسونه، ما رو مرعوب کنه. ما هرگز نباید تسلیم خواستای اون بشیم و یا به وحشیگری و تخریب اون پاداش بدهیم. چهارم این که امید بزرگ رژیم ایران اینه که اون چی که در منطقه در حال رخ دادن رو به عنوان نبردی بین اسرائیل و مردم فلسطین به تصویر بکشه. این یک دروغه. ما باید با حقیقت روبرو بشیم. سر مار جنگ و تروریسم جهانی در تهران نهفته است.
راه حل مقابله و نابودی رژیم حاکم در تهرانه. آخرین موضوعی که می‌خواستم شما بهش توجه بکنید این که رژیم حاکم بر تهران از هر کسی که یا تلاش میکنه که سود میبره در واقع از اینکه هر کسی اسرائیل و مردم فلسطین رو مقصر این خشونت میدونه. ما میدونیم که رژیم ایران قانون ترور و جنگ افروزی توسط مردم خودش طرد شده و سرنگونی و این رژیم محکوم به سرنگونی توسط یک ملت مصمم و یک مقاومت سازمان یافته قدرتمند. من معتقدم که این مقاومت هرچی بیشتر گسترده میشه و خدا اون رو حفظ کنه. در رابطه اینکه رژیم ایران سر ماره صحبت کردم و خب جدی گرفته نشد و فکر میکنم جهان بالاخره داره این واقعیت رو تشخیص میده که ما دیدیم چطور رژیم ایران به شدت مخالف صلح در خاورمیانه است، کشتی‌ها رو تهدید میکنه، تجارت آزاد رو در دریای سرخ تهدید میکنه، هدف قرار میده نیروهای آمریکایی رو در منطقه یا با ارائه موشک و پهپاد در جنگ اوکراین دخالت میکنه. پس به رسمیت شناختن رژیم ایران به عنوان قانون ترور و سر مار جنگ افروزی دیر نیست. از دسامبر گذشته رژیم شروع برگزاری محاکمات ساختگی به صورت غیابی کرده. ما شاهدیم که اونا چطور با گذاشتن این دادگاه‌های غیابی تلاش میکنن که اعضای سازمان مجاهدین خلق رو جنبش اصلی اپوزیسیون رو هدف قرار بدن. اینها مردان و زنانی هستند که در سراسر اروپا از جمله در فرانسه و آلبانی زندگی میکنند و رژیم میخواد یک سابقه قانونی ساختگی علیه اونها ایجاد کنه تا یا به رژیم ایران تحویلشون بده یا توطئه‌های تروریستی علیه اونها توجیه کنه. و امیدوارم که کشورهای سراسر اروپا این دادگاه رو که واقعاً یک دادگاه ساختگیه رد کنند. رژیم همچنان به هدف قرار دادن جامعه مقاومت در اشرف 3 ادامه میده. من افتخار اینو داشتم که از اشرف 3 بازی کنم، جایی که با زنان مردان نجیب و متعهدی دیدار کردم که زندگی خودشون را برای آزادی کشورشون و هممیهنانشون وقف کردن. جای تعجب نیست که این افراد شجاع هدف آخوندهایی قرار گرفتن که چیزی جز نابودی اونها رو نمیخوان. وقتی به اونجا سفر کردم در واقع دیدم که بسیاری از ساکنین اشرف شاهدان یا بازماندگان قتل عام 1367 بودند که هدف و اکثریت قربانیان اون سازمان مجاهدین خلق بودند. دیدن اینکه قصاب مانند رئیسی در قدرت و در کرسی ریاست جمهوری است قلب خیلی ها رو میشکنه و بسیار مایه ناراحتیه به عنوان کسی که در این قتل عام بوده. معتقدم که ایالات متحده باید هر کاری که میتونه انجام بده تا امنیت مستمر ساکنین اشرف 3 تضمین بشه و امیدوارم قانونگذاران و رهبران ما گام‌های سریع و مناسبی رو برای کمک به دولت آلبانی در حفظ حقوق اصلی اونها بردارن. به ویژه من واقعا امیدوارم که دولت آمریکا کمک بکنه به دولت آلبانی که به ساکنان اشرف در واقع تضمین بکنه حق زندگی، حق حیات، آزادی و امنیت و حفاظت از دارایی و همچنین آزادی بیان تجمعشون. طی چند ماه گذشته رژیم ایران هرچی بیشتر در وضعیت بی‌ثبات‌تری قرار گرفته. اونها به بیشترین حد غنیسازی خودشون رسیدن. ما می‌بینیم که رژیم به سطح بی‌سابقه‌ای از سرکوب متوسل شده
شما متوجه میشین اینو بهتر از ما چون شما خانواده‌هاتون اونجا هستن. تعداد ثبت شده اعدام‌ها در سال 2023 فقط به حداقل 864 زندانی رسیده که بالاترین رقم در 8 سال گذشته است. این اعدام‌ها همچنین در سال 2024 نیز رو به افزایش بوده و نشانه روشنی که رژیم چه میزان ضعیفه و چه میزان میترسه از همون کسانی که اعدام میکنه. این در حالیه که ما شاهد این بودیم که رژیم با فروش غیرقانونی نفت پولهای بیشتری به دست میاره و با استفاده از دیپلماسی گروگانگیری میلیاردها دلار پاراش میگیره. رژیم ایران در اول مارس یک انتخابات ساختگی دیگه برای نمایش انتخاب رو برای انتخاب نمایندگان مجلسش و مجلس خبرگان واضح کرد. یه بار دیگه مردم ایران تصمیم گرفتن، خیلی از اونها تصمیم گرفتن که در این انتخابات شرکت نکنن، اون رو تحریم بکنن. آنچه که ما شاهد بودیم در آن روز انعکاس آن چیزی بود که در قیام 1401 دیدیم که مردم گفتند مرگ